خب من برگشتم تمام دور تا دور، تمام جاهایی که چوبا با هم دیگه اتصال داشتن یا این گوشه ها رو همه رو چسب اپاکسی زدم و خوش شده، آماده است برای اینکه بخوام فایبر گلاسش کنم. ولی قبل اینکه بخوام فایبر گلاسش کنم، روی سقفش ما چون دو تا چوب رو به هم رسوندیم، باید یه بار من به اندازه یه 10 سانت از پارچه فایبر گلاس ببرم، اون وسط رو فایبر گلاس کنم، دوباره بعدا روش که فایبر گلاس میکنی در واقع اونجا دو لایه میشه، برای همین دیگه خراب نمیشه یا بارون اگه بیاد دیگه اونجا خراب نمیشه و لیک نمیکنه. حالا الان میخوام اول اونو بزنم، بعد باید وایستم اون خوش بشه. اون جلو هم باید یه مقدار اپاکسی بزنم که اون خشکی چوب اون اپاکسی ها رو به خودش بکشه که آماده بشیم برای فایبر گلاس کردن. فایبر گلاسش رو باید ریحانه بهم کمک کنه که بتونیم دوتایی با هم دیگه بزنیم که صاف و تمیز در بیاد.
خب فایبر گلاس این ورشو کامل زدم، همینطوری که میبینید هنوز خشک نشده ولی خب خیلی شیک و تمیز. اینجا هم به اندازه 10 سانت اومده تو که اون روش که میخوره دیگه قشنگ این لبه هاشون واتر پروف میشه. این الان مثل یه پلاستیک روشو گرفته که چسب داره روش، ضد آبش میکنه. به اضافه این روی این یه دست پرایمر ماشین میخوره، نقره یعنی توسی، بعد روش اون رنگ اصلی که میخوره اونم دوباره ضد آب و ضد خشش میکنه. خب فایبر گلاس دورش هم زدیم، تمام شد. این گوشه هاشو باید سنباته بزنم، یه مقدار البته زدم این گوشه هاشو سنباته، ولی باید بیشتر کار بشه روش. روی کامل باید یه بار کاملش باید یه بار یه سنباته نرم بخوره که رنگ راحت بشینه روش. اینم پشتش، اینم این برش. البته ریزه کاری هنوز زیاد داره، باید یه جایش سنباته بشه یه جایش دوباره چسب بشه، ولی اصل کارش تموم شده. اینم سقفش. خب من فایبر گلاسشو زدم، تموم شد، سنباته هاشو زدم. حالا وقتشه که پرایمر بزنیم. رنگ پرایمر که بزنیم
تمام جاهایی که نیاز به این داره که با فیلر پر بشه یا ایرادی داره خودشون نشون میده. پس ما اول باید پرایمرمون رو بزنیم تا بعد اینکه خوش شد برم جاهایی که نیاز داره که فیلر بشه و ترتمیز بشه. یه سری جاها بین دوتا چوب مثلا درزایی که بوده اونا رو باید با پرایمر پر کنم، ولی اول با فیلر، ولی اول با این رنگ پرایمر که میشه رنگ قبل از رنگ اصلی. من میخوام اینو رنگ کنم که ایراداشو پیدا کنم. خب رنگ پرایمرش هم زدم. این یه نمای کلی، البته باید یه دست دیگه بخوره، باید وایستم خوش بشه فردا یه دست دیگه بزنم. یه سری جاهاشون مثل اینجا باد کرده، اینا رو باید اول درستشون کنم قبل اینکه بخوام رنگ اصلی رو بزنم. این رنگ پرایمر خوبیش اینه که نشون میده ایرادا رو. یه دونه ایراد اونجاست، یه چند تا همین جلوه، یه دونه اینه، یه دونه اینه. اینا رو باید درستشون کنم، ولی نمای کلیش یه همچین چیزیه. پرایمرش رو زدم، جایی که نیاز بود 2 دست بخوره اونجا رو هم 2 دست زدم. الان دیگه کم کم وقتشه که بخوام رنگ اصلی رو بزنم روش. موقعی که بیرونش تمام بشه رنگ اصلیش هم بزنم، اون موقع دیگه دراش رو میسازم با داخلش رو بعد اینکه بیرونش تمام شد داخلش رو شروع میکنم به ساختن. الان آماده شده برای رنگ اصلی. اینم از رنگی که میخوام استفاده کنم برای کمپر. گفته که باید 8 اونس بهش از این هاردنر اضافه کنم داخل همین ظرف. بعد به اندازه 2 یا 3 دقیقه هم بزنم، قشنگ که میکس شدن با هم دیگه. خودش این دستگاه اسپری رنگ مخصوص همین رنگه، با خودش اومده در واقع. بعدش اینو باید ببندم روش و شروع کنیم به رنگ پاشی.